سلام. امروز میخوام بالاخره راجع به تندم صحبت کنم. توی این ویدیو راجع به این هم صحبت میکنم که چجوری اصلا اومدم سوئیس. البته خیلیاتون فکر میکنم میدونین already، ولی واسه اونایی که نمیدونن، چون یه سریام توی کامنت ازم پرسیده بودن که با چه ویزایی اومدم، چجوری اومدم، اصلا چی شد که اومدم سوئیس، و این ویدیو این سوال‌ها رو هم پاسخ میده. پس تا آخر ببینید. برای من تندم فقط یک پلتفرم یاد گرفتن زبان نیست. تندم زندگی من رو کاملا عوض کرده، باعث شده جایی باشم که هستم و کسی باشم که هستم. و من امروز میخوام راجع به این نقطه عطف زندگیم صحبت کنم. روزی که کاملا معمولی و رندوم به نظر می اومد، ولی واقعا روز معمولی و رندومی نبود. همه چیز از وقتی شروع شد که من و دوستان با هم رفتیم ماسول. تو راه که همینطور داشتیم صحبت میکردیم، یکی از دوستان گفتش که من یک اپلیکیشن جدیدن پیدا کردم که توش میتونی با آدمای نیتیو به هر زبانی که دوست داری صحبت کنی. هم فانه، هم که خب اون زبانه رو داری تمرین میکنی. و میدونست که من دارم آلمانی یاد میگیرم، واسه همین بهم گفتش که واسه تو خیلی خوبه، چون که میتونی توش با آلمانیا آلمانی صحبت کنی. و بعد نمیدونم چرا، ولی همونجا توی راه مجبورم کرد که نصب کنم. اگه مجبورم نمیکرد شاید هیچ وقت نصب نمیکردم، چون من قبلا نسبت به این چیزا خیلی گارد داشتم. همش اینجوری بودم که خیلی انگیزه نداشتم برم دنبالشون و اینا. همش میگفتم اوکی، مثلا وقت تلف کردن معمولا چیزی از توش در نمیاد و اینا. ولی الان اینجوری نیست. الان نسبت به پیشنهادها و مثلا چیزایی که میشنوم، چیزایی که تو اینترنت میبینم و اینا، یه خورده با دید بازتری بهشون نگاه میکنم. هزاران بار باید از این دوستم تشکر کنم که انقدر جدیت به خرج داد و مجبورم کرد که این اپ رو نصب کنم. مرسی کیانا اگه این ویدیو رو میبینی. اون روز من این کار رو کاملا از سر فان انجام دادم، چون که تایم دفاعم بود و اینجوری بودم که خب من که بیکارم، یعنی منتظر بودم که نوبت دفاعم بشه. من که بیکارم، حالا اینم نصب میکنم ببینم چیه. ولی فکر نمی‌کردم چیزی که من بابت فان نصبش کرده بودم، یعنی مثلا می‌خواستم همینجوری فقط مثلا ببینم که چیه و اینا، تبدیل شد به یکی از بهترین تصمیماتی که توی زندگیم گرفتم. حالا تندم اصلا چی هست؟ تندم یک اپلیکیشن تمرین زبانه و اینطوریه که شما موقع پروفایل ساختن باید زبان مادریتون رو انتخاب کنین، زبانی که خوب بلدین صحبتش کنین رو هم انتخاب کنین و در نهایت زبانی که میخواین یاد بگیرین. مثلا برای من اینجوری بود: زبان مادریم فارسیه، زبانی که خوب بلدم صحبت کنم انگلیسیه و زبانی که میخوام یاد بگم آلمانیه. البته اون زبانی که خوب بلدین صحبت کنین آپشناله، یعنی میتونین اصلا اونم انتخاب نکنین، فقط زبان مادری، زبانی که میخواین یاد بگیرین. بعد الگوریتم این اپلیکیشن این شکلیه که میاد میگرده واسه شما آدمایی رو پیدا میکنه که شرایطشون برعکسه، مثلا زبان مادریشون آلمانیه و میخوان فارسی یاد بگیرن. بعد این آدما رو به شما پیشنهاد میکنه و شما اگه دوست داشته باشین بهشون پیام میدید. من توی این اپلیکیشن با اولین آدمی که شروع کردم به صحبت کردن تازه فهمیدم که میتونم انگلیسی صحبت کنم و فقط موقعیتش رو نداشتم تا حالا و اصلا هیچ موقعیتی برام پیش نیامده بود که بخوام توش انگلیسی صحبت کنم. واسه همینم من واقعا معتقدم که آدم تا زمانی که صحبت نکنه، شروع نکنه به صحبت کردن، اولا که اصلا نمیدونه که بلده صحبت کنه، دوم اصلا یاد نمیگیره که صحبت کنه. بنابراین خیلی مهمه که شما یک موقعیتی برای خودتون ایجاد کنین که بتونین به صورت روزانه و حالا مثلا به صورت مرتب با یک کسی انگلیسی صحبت کنین. حالا چون که تعداد آلمانی زبان‌هایی که میخوان فارسی یاد بگیرن خورده کمه، من انگلیسی رو هم گذاشتم توی زبان‌هایی که بلدم که آدمای بیشتری بهم پیشنهاد بشه. پس یه تیپی که میتونم بهتون بدم اینه که اگه میخواین آدمای بیشتری بهتون پیشنهاد بشه، انگلیسی رو بذارین توی زبانایی که خوب بلدین صحبت کنین. حتی اگه اونقدر خوب بلد نیستین صحبت کنین اوکیه. ولی من توی این اپ 2 نفرم پیدا کردم که می‌خواستن فارسی یاد بگن، یعنی 2 تا آلمانی زبان که می‌خواستن فارسی یاد بگن. یکیشون آلمانی بود، یکیشون اتریشی بود. و کلا سیستمش اینجوریه که شما مثلا با طرف مقابلت میگی که مثلا هفته یه بار ما به هم زنگ میزنیم، حالا یا تماس تلفنی یا ویدیو کال یا حتی توی چت نوشتنی، و با هم تمرین میکنیم. مثلا تو میخوای فارسی یاد بگیری، من میخوام آلمانی یاد بگیرم، یه رو با هم آلمانی حرف میزنیم، یه رو با هم فارسی حرف میزنیم. اینجوری هر دو داریم به هم کمک میکنیم.
و آره من به 2 نفر کمک کردم که فارسیشون بهتر بشه. خب حالا بریم سراغ قسمت جالب ماجرا، اینکه چرا میگم تندم زندگی من رو عوض کرد. در تاریخ 31 ژانویه 2022 شخصی به اسم لوکا به من پیام داد. تاریخا برای هیچ کس مهم نیست میدونم. نه پیام نداد، اولش فالوم کرد، بعد من اینجوری بودم که خب اوکی و فرداش منم فالو کردم و بعد دیدم که بهم پیام داد. حالا پیامش چی بود؟ اجازه بدید. Hi Water Lily, so you don't want to learn French anymore? Because I remember you wanted to learn French. You changed. Oh, you know the meaning of my name? No, I don't want to learn French actually. از اینجوری بودم که وای نکنه بگه خب الان خدافظ و اینا. و سریع گفتم که I mean, I'd like to learn it, but don't need it right now. God. هیچ وقت نمیخواستم فرنچ یاد بگم و اصلا توی پروفایلم هم نبود هیچ وقت فرانسوی و نمیدونم اصلا چرا لوکا بهم پیام داد. هنوزم که هنوز جواب دقیقی بهم نداده که چرا اصلا همچین پیامی بهم داد و چرا اینجوری شروع کرد مکالمه رو. و اسمم معنی اسممو میدونست، مثلا میدونست که نیلوفر میشه واتر لیلی و اینم به خاطر این بود که قبل من با یه نیلوفر دیگه صحبت کرده بود توی تندم. و میدونید جالبیش چیه؟ اینه که اصلا طبق الگوریتم تندم من و لوکا نباید به هم پیشنهاد میشدیم، چون هر دومون میخواستیم آلمانی یاد بگیریم و پیشنهاد هم نشدیم. لوکا در واقع منو از ریویو هایی که واسه یه نفر دیگه نوشته بودم پیدا کرد و بعد تصمیم گرفت بهم پیام بده. بعد از اینکه یه خورده صحبت کردیم و اینا بهم گفتش که ببین من برنامه‌م اینجوریه و بعد برنامه هفتگیش رو برام فرستاد. تیپیکال لوکا. و گفتش که ما میتونیم هر هفته نیم ساعت مثلا با هم انگلیسی تمرین کنیم. هیچ دلیلی وجود نداشت که ما هر هفته نیم ساعت با هم انگلیسی تمرین کنیم. مثلا ما واسه یاد گرفتن انگلیسی اونجا نبودیم، فقط خواستیم آلمانی یاد بگیریم. ولی اینجوری بود که مثلا هر دو اصلا خوشمون اومده بود، می‌خواستیم یک بهانه‌ای پیدا کنیم برای اینکه با هم تمرین کنیم و با هم صحبت کنیم. من حتی توی دورترین رویاهام هم نمی‌دیدم که مثلا همچین اتفاقی برام بیفته یا همچین چیزی پیش بیاد. یعنی اصلا اینجوری نبود که مثلا برنامه ریزی کرده باشم یا مثلا به این قصد رفته باشم جلو. میگم این حتی مثلا تندم هم از روی فان صرفا نصب کردم. به وقتا بهش فکر میکنم اینجوری هم که مثلا چقدر زندگی میتونه غیر قابل پیش بینی و عجیب غریب باشه. حتی مثلا توی اون تایمی که من و لوکا داشتیم با هم صحبت میکردیم من همش اینجوری بودم که خب مثلا لوکا دوستمه و قرار نیست هیچ چیز عجیب غریب و مثلا جدی تری بین ما وجود داشته باشه. یعنی همیشه این دیدو داشتم، چون اولا که اون سوئیس بود و من ایران بودم و من اصلا نمیخواستم برم سوئیس، یعنی من میخواستم برم آلمان. دوم این که اصلا هیچ وقت آدم ازدواجی نبودم، یعنی هیچ وقت فکر نمیکردم که قراره یک روزی ازدواج کنم، راستشو بگم. و فکرم نمیکردم که مثلا یک کسی به خاطر من بخواد پاشه بیاد ایران. چرا باید به این سختی تن بده که مثلا بیاد پاشه بیاد تا ایران، بعد تازه ایران، مثلا حتی یک کشور عادی هم نه ایران. ولی خب he was crazy enough to come to Iran. مثلا باورم نمیشه لوکا تصمیم گرفت بیاد ایران. آره خلاصه من اینجوری اومدم سوئیس. سوئیس یک ویزا داره، ویزای ازدواج، یعنی شما ویزا میگیری که بیای توی سوئیس ازدواج کنی. حس می‌کنم یه خورده واسه دخترها هم سخت‌تره که بخوان یه کسی رو پیدا کنن که واقعا مثلا قصدش یاد گرفتن زبان باشه. اولا که دخترها یه خورده تعدادشون کمتره توی این اپ، نمیدونم چرا به طرز عجیبی. پسرها هم مثلا باید بگردی که قشنگ یه کسی رو پیدا کنی که مثلا قصدش جدی باشه و بخواد واقعا یاد بگیره، بخواد واقعا زبان تمرین کنه و اینا. مثلا همین واسه دخترها دیگه 2 تا تیپ میخوام بهتون بدم. اول اینکه ریویو ها رو بخونین، یعنی شما اونجا میتونین راجع به هر کسی که باهاش صحبت میکنین ریویو بنویسین. دو اینکه بعضی از پسرها هستن که مثلا توی زبانایی که میخوان یاد بگیرن، مثلا چینی، فارسی، عربی، اندونزیایی، تایلندی، اینا در واقع زبان ها نیست، اینا در واقع تایپ دخترایی هستش که اون پسر رو دوست داره، نمیخواد واقعا این زبان ها رو یاد بگیره، صرفا این زبان ها رو گذاشته که دخترای اهل این کشورها مثلا بهش پیشنهاد بشن. از اینا دوری کنین. اینا اکثرا واسه فان قضیه اونجا و واقعا نمیخوان زبان یاد بگن. اگه شما واسه فان اونجا این که اوکیه، ولی اگه میخواین که واقعا زبان تمرین کنین، از این آدما دوری کنین. من ساده یه بار یکی از این پسرا بهم پیام داده بود و اینجوری بودم که تو میخوای فارسی یاد بگیری؟ بعد حالا مثلا توی 11 تا زبانی که نوشته بود یکیش فارسی بود و اینجوری بود که نه نمیخوام فارسی یاد بگیرم.
بعد من پس چرا فارسی توی پروفایلته؟ بعد فهمیدم که اینا مثلا این کارو میکنن که مثلا دخترای ایرانی بهشون پیشنهاد بشن. اینم از داستان من و اینکه چجوری من و لوکا با هم آشنا شدیم. من حس میکنم یک داستان خیلی قشنگ دارم که در نهایت برای نوه هام بخوام تعریف کنم، گرچه نوه هام احتمالاً گربه خواهند بود، ولی خب در نهایت هم لطفاً سابسکرایب و لایک یادتون نره. تا ویدیو بعدی خدافظ. چاییمو یادم رفت. Can you imagine؟ چرا آیس تی خوشمزه است ولی چای سرد خوشمزه نیست؟